برای دیدن بیشتری مطالب اسلامی کانال یوتیوبی ایمان صلات را سابسکرایب نموده زنگوله را فشار دهید. شبکه توحیدی ایمان زلال تقدیم می کند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. حضار گرامی، برادران مؤمن، به سلسله جمعه های سابقه ما که در منزلت صحابه کرام سخن گفته بودیم، تعدیل یا تزکیه الله متعال برای صحابه کرام و یاران پیامبر علیه الصلاة و السلام در بسیاری از آیات قرآن کریم ذکر شده بود. امروز هم به سلسله آیاتی که دو تزکیه و تعدیل از جانب الله متعال برای صحابه کرام شده، آیت دیگری از سوره حدید بررسی میکنیم و میبینیم که الله متعال منزلت و مقام صحابه را به کدام عنوان بیان میکنه. پروردگار جل جلاله خود علیم است و همه مصالح میدانه. هیچ وقتی طور شدن نمیتونه که الله متعال پیغمبر خود روان بکنه اما دوستان و یارانش مردم خیانتکار، دروغگو نعوذ بالله و منافق باشه، بلکه الله متعال برای شناسایی منافقین علامات خیلی زیادی را در قرآن کریم بیان کرده که صحابه کرام یکیشان او علامات دو دیده نمیشه. از امو خاطر است که الله متعال برای از اینکه آینده سوالات دفع شود در آیات متعدد تعدیل صحابه را بیان کرده. پروردگار جل جلاله بعد از اینکه ترغیب میده به سوی انفاق در راه الله متعال، ترغیبم به طوری که همه ملکیت از الله متعال است، موقتا برای مدت خیلی کمی که الله ما و شما را مالک بعضی اموال ساخته و الله متعال او را از ما مطالبه میکنه، عوض خیلی بزرگ میده، الله داده و الله پس از تو به قرض طلب میکنه. بسیار جالب است، چرا ملکیت همه از الله است، میراث همه چیزا برای الله باقی میمانه. انسان خودش از این ملک و مال یک روز رفتنی است و این مال و ملک در اختیار کسی دیگری قرار داره. از او خاطر است که انسان زمانی که ضرورت پیدا میشه برای انفاق در راه دین الله متعال، باید انسان از او اجتناب نکنه، تلاش بکنه که همین مال که الله برش ارزانی کرده، احسان کرده و او از پیشش مطالبه میکنه، این را در اسرع وقت و بسیار طیب نفس خود، خوش نفس خود او را در راه الله مصرف بکنه. لیکن بعد از اون مراتب صحابه را الله متعال دمی موقع و مقام بیان میکنه. در صحابه دو قسم مردم بودن. یکی مردمی بودن که قبل الفتح ایمان آوردن، انفاق کردن، با امرای پیامبر علیه الصلاة و السلام سنگر جهاد گرم نگاه کرد، راه دعوت واقعا زنده کرد. و یکی مردمانی هستند که در زمان ایمان آوردن و انفاق کردن و جهاد کردن که گروه های خیلی زیاد داخل اسلام شده، یعنی هر کس آلی دل خوش میکنه که با این جماعت همراه شود. الله متعال امتیاز امو صحابه که قبلا اسلام آورده، انفاق کرده و او را بیان میکنه. از امو خاطر است که اکثر مفسرین ای آیت میگه در شأن ابی بکر رضی الله عنه نازل شده و در این مورد یک واقعه را بیان میکنه، اگرچه واقعه منکر است و سند درست نداره که ابی بکر رضی الله عنه در موردش این واقعه را بیان میکنه، اما مصداق این آیت نظر به عمل کرد و زندگی ابو بکر رضی الله عنه اولین مصداق آیت ابی بکر رضی الله عنه است، چرا که اولین کسی که مال خود قربان دعوت پیامبر کرد
و با پیغمبر اسلام آورد و در سنگر موجود بود، در موقع یا مقام دعوت موجود بود، ابوبکر رضی الله عنه بود. صحیح است که اولین جوانی که ایمان آورد علی رضی الله عنه است، اما در موقع سنگر و مقاومت علی رضی الله عنه نبود. چرا؟ او خرد بود. در موقع دعوت تنها ابوبکر رضی الله عنه بود که بعد از دفاع کردن ابوبکر رضی الله عنه توسط مشرکین حتی به سویه می رسید که ابوبکر رضی الله عنه ضعف میکرد. ما در مورد خصوصیات خلفای راشدین تعالی را گپ نمیزنیم، ما فقط در مورد امتیازی که عام صحابه داره و الله متعال به طریق عام بیان کرده امور بیان میکنیم. دمیم آیت الله متعال میفرماید لا یستوی منکم، اصلی هدف ما ترجمه و بررسی میکنم دیگه دنبال روی نمیکنیم. الله متعال میفرماید برابر نیست منکم از جمع شما من او کسی که انفقه خرج کرده مصرف کرده من قبل الفتح پیش از فتح و قاتل جهاد کرده، او آدم برابر نیست. امرای کی؟ امرای او کسی که اسلام آورده انفاق کرده و مقاتله و جهاد کرده خو لیکن بعد الفتح. این اردو با هم برابر شده نمیتونه. وقتی صحابه در بین خود تمایز دارن، تفاوت دارن، مراتب فرق میکنه. آیا صحابه با امت بعدی دیگره که سالهای بعد می آید این چقدر تفاوت و منزلت داره؟ این چقدر مسافت در بین مراتب از این موجود باشه؟ وقتی در بین صحابه که خیلی تاریخی کم در بینشان است، فاصله در بینشان است و این فاصله را الله متعال فتح را مقرر کرده. فتح عبارت از چی است؟ مفسرین اکثریت جمهور قائل به است که مراد از فتح مکه است، اما علمای مفسرین محققین میگه که مراد از فتح صلح حدیبیه است. چرا که موقع دعوت برای مسلمانان بعد از صلح حدیبیه میسر شده و الله متعال صلح حدیبیه را فتح مبین نامیده. این قول راجح معلوم میشه. از همون خاطر است که الله متعال در اینجا بیان میکنه، معیار میگذاره برای او مرتبت و منزلتی که برای صحابه ثابت است، یکی قبل الفتح و یکی بعد الفتح. علت چیست؟ کسانی که قبل الفتح ایمان آوردن در او روزگار مرگ طلب کردن بود، خود در معرض مرگ پیش کردن بود. باز کسی که تنها ایمان نه بلکه مال خود مصرف کرده و دشمنا او را به چشم سر میبینه که این دعوتگره و این شخص دعوتگره اینمی شخص تقویت میکنه، تقویت مالیش میکنه، حتما قطع از دشمنی خیلی قوی داشت. او مردم واقعا مرتبه بزرگ داره و باز نه تنها مال مصرف میکنه و قاتل به همراهی پیامبر علیه السلام امرای مخالفین و دشمنان جهاد میکنه. این مردم امتیاز بالای داره. معلوم شد که اصل معیار آنقدر که سختی و تکلیف و مشقت و رنج قبل از صلح حدیبیه بود، بعد از صلح حدیبیه او حالت نبوده. چرا که گروه ها در اسلام مشرف شدن، جماعت مسلمانات قوت پیدا کردن، حالی کثرت مسلمانات دیده میشد، حالی هر کس دل خوش میکرد که امرا یک جماعت یک جا شود. اصل مهم گپی بوده که کسی قبل ازی در حالت غربت و ناشنایی، در حالت کمزوری، در حالت ضعف او از مال خود تیر شود، از جان خود تیر شود و اظهار اسلام بکنه. از او خاطر کدام منزلتی که الله متعال به این صحابه که قبل الفتح اسلام آورده، جهاد کرده، انفاق کرده، هیچ وقت کسانی که بعد از فتح اسلام آورده با برابری کرده نمیتونه. این گپی ما و تو نیست، این گپی الله متعال است. الله اعلان کرد. حالی ببینیم که در صلح حدیبیه تقریبا 1300 نفر موجود بود، 1300 صحابی پیغمبر صلی الله علیه و سلم که در تحت درخت بیعت کردند. و حدیث است پیامبر علیه السلام میفرماید که الله متعال جابر رضی الله عنه نقل میکنه از پیامبر علیه السلام که پیامبر علیه السلام فرمود لا یدخل النار، داخل نمیشه در آتش احدون، هیچ کسی هم بایع تحت الشجره که بیعت کرده در زیر درخت با پیامبر علیه السلام. در اینجا پیامبر علیه السلام میفرماید یک کسی هم که در زیر درخت با پیامبر بیعت کرده او در آتش جهنم داخل نمیشه. و در اینجا ابوبکر وجود داره، عمر وجود داره، عثمان وجود داره، علی وجود داره و امثال صحابه دیگه مکمل وجود داره. چطور شده میتونه
که کسی در قرن 14 و 10 در قرن 8 و 7 در قرن 2000 باز بخیزه و بگوید که ابوبکر و عمر مرتد است، نعوذ بالله. ابوبکر و عمر جبت و طاغوتی که در قرآن ذکر شده واسطه و او را نعوذ بالله سنادید نعوذ بالله بتا معرفی کنه. شما باور به الله بکنید کتابی را مطالعه کردیم که میگه ما او اللهی را قبول ندارم که برای محمد رسول الله ابوبکر یار گردانیده و او را خلیفه گردانیده و همینطور نوشته میکنه که ما او پیغمبر را قبول ندارم که برای خود جانشین ابوبکر تعیین کرده. شما ببینید امروز کسانی که یک کتاب نوشته کرده این سخن میگه و به این سخن راضی است، او کافر باقی میمونه یا مسلمان؟ شما بگوید. جواب این نیست. عجیب نیست که او خود نوشته میکنه و همین کلمات میگه. چطور شده میتونه؟ امروز افسوس نیست به او عده علمایی که یک شخصی که اینطور عقیده داشته باشه و بازم قول بده فتوا بده که نکاح با این قسم شخص از ما دختر ما اگر به اون نکاح میشه جایز است. این آدم باید دقیق شوه، ببینه، بفهمه که یک روز در پیش الله متعال پیش شده نیست. این آدم نوشته میکنه که ما او الله را قبول ندارم که ابوبکر خلیفه پیغمبر گردانیده، ما او پیغمبر را قبول ندارم که ابوبکر برای خود خلیفه مقرر میکنه. خیر چه قسم قطعی طور شخص نکاح یک مسلمانی واقعی صحیح شوه؟ عجیب نیست؟ فقط برای رد، برای سرکوبی این مردمی که دفاع از احادیث پیامبر و از مقام صحابه میکنه واره بدنام کو، سری از وا طعن بلگان، او را بگو که یا اختلاف انداخته نیستن یا فرقواریت چی میکنه دامن میزنه. اما او مردمی که از الله ابوبکر، او مردمی که از پیغمبر ابوبکر که جانشین مقرر کرده اعلان بیزاری میکنه، قطع از اون کار جایز میدانی. چرا؟ ایمانت کدام طرف رفته رایسته؟ جناب عالم، جناب تو که میدانی یک دفعه مطالعه بکن که حقیقت امر برات واضح شود. قرآن چی میگه؟ الله متعال میگه این مردم که بعد از فتح، یعنی بعد از صلح حدیبیه ایمان آورده، قطعی مردمی که قبلا ایمان آورده قطعی از برابر نیست. برابری چرا نمیشه؟ به خاطر که در حالت خیلی سختی، در حالت تنگی، در حالتی که کسی امرایت نیست آواز جهاد بلند کرده، آواز دین بلند کرده. واقعا امروز هم همینطور است. روزی که مردم گروه دفاع از حق میکنه، هر کس دل خوش میکنه، همراهی از واره هر کس خوش داره، اونو روز است که هیچ کسی در پشت سرت موجود نباشه. تو بگوی که لا اله الا الله و مردم خدا پناه کنه، نعوذ بالله پنهان کنه که من قطعش یک جا نشوم و امروز لط نخورم. بیایید افسوس نیست من به او برادری خود، به او کسی که او لاف میزنه که او فرقه را هم مسلمان بگویه که ابوبکر رضی الله عنه را عقیده داشته باشه که مرتد است. تو یک مرتبه امیر سنجش بکو که آیا او طور کس تو فتوای اسلام داده میتونی؟ والله قسم چه قسم فتوای اسلام داده میتونی؟ الله متعال به خاطر که حالی این طرف درجه مفضول خیلی پایین نشوه، یک نوع تحقیر و اهانت او کسایی نشوه که بعد از صلح حدیبیه ایمان آورده. الله متعال میگه و کلا وعد الله الحسنا، به هر کدامش اولئک اعظم درجه من الذین انفقوا من بعد و قاتلوا. الله خود میگه این طایفه که قبل صلح حدیبیه که قبل الفتح است ایمان آورده یا درجهشان خیلی عظیم است، بزرگ است از اوی کسانی که اسلام آورده، انفاق کرده، پسان و مقاتله و جهاد کرده. لیکن الله متعال میفرمه و کلا وعد الله الحسنا. از آیت معلوم میشه که الله متعال وعده حسنا را به امرای تمام صحابه قبل از فتح و بعد از فتح که و مقاتله و جهاد کردن الله وعده حسنا کرده. حسنا چی را میگه؟ علما هدایت منظم که برای انسان در زندگی حاصل میشه، توفیق طاعت الله. حسنا بهترین تفسیرش جنت است. از همون خاطر علما استدلال میکنه که الله متعال برای صحابه جنت واجب کرده، وعده کرده. والله بما تعملون خبیر. الله میگه سایکو اینجا کسی میگه که همین کسایی که مقاتله کرده یا انفاق کرده شاید نعوذ بالله در قلبشان نفاق باشه، ولی الله متعال همین شبهه و شک هم دور میکنه، میگه که الله با آن چیزی که شما انجام میده خبردار است. چقدر اخلاص
و چقدر صداقت و چقدر غم میدین، درد دین در دل کسی وجود داره، الله متعال بعد از این حالت و خبرداری این اعلان میکنه. سوره انبیاء را میکشیم که حسنا را برای ما تفسیر میکنه الله متعال که حسنا چی است. الله متعال در این جا برای ما میفرمه که حسنا چی را میگه. سوره انبیاء را بکشیم، اونجا الله متعال برای ما معرفی میکنه چی را، کسایی که وعده حسنا برش شده. آیت 100 است ان شاء الله. اینجا الله متعال میفرمه ان الذين سبقت لهم من الحسنا، یقینا کسانی که بر ازوا پیش تیر شده از جانب ما حسنا، توفیق طاعت الله، توفیق اعمال صالح، یا بر ازوا وعده جنت پیش از ما برشان تیر شده. الله متعال چی میفرمه؟ اولئک عنها مبعدون، این مردم ها از آتش جهنم دور هستند. مفسرین از استدلال میکنه که اونجا وعده حسنا را الله متعال به امرای صحابه کرده بود و اینجا گفت که برای کسی که وعده حسنا از طرف ما شوده است و از آتش جهنم دور است. نه تنها در حدیث پیغمبر بلکه در آیت قرآن کریم هم الله متعال دوری صحابه را از آتش جهنم چی کرده؟ اعلان کرده. و ایامو مردمی هستند که واقعا در حالت تنگنا به پیامبر علیه السلام ایمان آورده، انفاق کرده و فداکاری کرده. چطور شده میتونه که امروز بالای عمومی صحابه یا یک طایفه خاص و یک خاندان خاص لعنت گفته شود. سوره توبه الله متعال باز بر ما در اینجا حالات امی صحابه را بر ما بیان میکنه. و السابقون الاولون، و کسانی که پیش ایمان آوردن، سابق هستند از دیگران. یکی از جمله امتیازاتی که صحابه کمایی کرده و سابقین است، مردمانی است که اول ایمان آورده. از امو خاطر است کسی که سابق ایمان آورده او برابر شدن نمیتونه با امرای او کسی که خیلی خدمات کرده. ابن تیمیه رحمه الله شیخ الاسلام نوشته میکنه صحیح است که تابعین دارنده اعمال خیلی زیاد است، خدمات خیلی زیاد کرده، کتابای زیاد تصنیف کرده، اما به صحابه رسیدن نمیتونه. عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله پادشاه عادل است، خیلی زیاد عدالت کرده، اما به معاویه رضی الله عنه رسیده نمیتونه، به خاطر که صحابی است. این در موقع ایمان آورده، همسنگری پیامبر علیه السلام کرده. از او خاطر این امتیاز الله متعال به صحابه نصیب کرده. قرآن هم به این نکته اشاره میکنه. ابن حزم رحمه الله امو وجوهی که توسط از امتیاز صحابه ثابت میشه، یکی هم اینمیسته که در زمان کسی که در زمان پیامبر علیه السلام موجود است هیچ وقت مردم دیگه برابری قطع ازوا کردن نمیتونه. چرا؟ به خاطر که در زمان پیامبر علیه السلام و موجود بودن و واقعا امی قسم اضافت برش میگه، یعنی یک عمل انجام دادن ولی امرای یکی جهاد خو انجام میده لیکن زیر سرپرستی قماندان یا زیر سرپرستی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم. و کسی که نماز با تو میخوانه به من میخوانه و او کسی که نماز با محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم خوانده و امامش پیامبر علیه السلام است، آیا برابری شده میتونه؟ کلا قطعا نمیتونه. ایره مردم میگه امتیاز الله نصیبی کی کرده؟ صحابه کرده. زمانی پیامبر دریافته، با پیامبر همراهی جهاد کرده، همراهی درس کرده، همراهی نماز خوانده نکرده، همراهی روزه گرفته نکرده، مجلسش با مجلس پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. چطور شده میتونه امتهای بعدی بیایه و این امتیاز برای خود کمایی کنه و بگویه که ما خیلی ممتاز هستیم، ما حق انتقاد داریم؟ نعوذ بالله، قطعا نه. قرآن بر ما میگه والسابقون، او کسانی که سبقت کردن در ایمان آوردن. کدام مردم؟ الاولون، او مردمایی که در رده اول قرار داره. رده اول به خاطر که سختی را برداشت کرده، روزی که هیچ کسی نبود امرای پیغمبر، من المهاجرین والانصار، از او مردمانی که هجرت کردن و از او مردمانی که امداد کردن مهاجرین، نصرت دین الله را کرد، نصرت پیامبر علیه السلام، در جهاد همراهی کردن، مال خود مصرف کردن، دفاع از دعوت پیامبر کردن. قرآن چی میگه؟ والذین اتبعوهم، و کسانی که در نقش و قدم امی مردم روان شدن. اتباعی را میگه صحابی کدام دلیل پیش کرده، تو دلیل قبول کرده روان هستی. خب لیکن اینجا قید داره به احسان، که تابعداری در نقش و قدم از وا روان شدن. خب به احسان چی را میگه؟ درستی عقیده و عمله. ام عقیده درست باشه و ام عملت موافق سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه.
تو پیروی او مردم کردی، الله متعال او مردم برای ما مقتدا جور میکنه و ما را مقتدی جور میکنه و به احسان، بدون طعن، بدون لعن، بدون از یک دو دشنام بری از وا بزنیم. نه امو مخالفت هایش به الله حواله کنیم، به خطا اجتهادی حمل کنیم. چی ضرورت داریم؟ الله اکبر. اگر ما دیگه هیچ احسان صحابه برای ما نباشه و ناقلین سنت رسول الله هستند صلی الله علیه وسلم، تعلیمات گوهرباری پیامبر علیه السلام برای ما کی نقل کرده؟ صحابه کرام نقل کرده. آیا حق اعتراض داریم؟ آیا حق اعتراض داریم؟ ای مردم کابل، ای مردم افغانستان، امروز تو به نام شهدای صالحین مقبره صحابه را معرفی میکنی. او مردم از اونجا خونی خود در دست گرفته، عقیده توحید الله را بری تو رسانیده. تو احسان از زیر چه قسم پوره میکنی؟ آیا اینطور مردم باز مرتد میشه؟ مال خدا، جان خدا مصرف کنه برای دفاع دین. پیغمبر خود وفات کرد. برو ابوبکر، عمر، عثمان، تو را به الله قسم فتوحاتی که در این 3 دوره شده ایره تو نادیده میگیری؟ این مردم نعوذ بالله مرتد بود، مرتدین برای اسلام خدمت میکرد، قربانی را برای نعوذ بالله ارتداد میدادن. اسلام خیلی مرتد برای اسلام کمک میکنه، اسلام تقویت میده. تعجب است. به الله قسم طفلم اگر بگویی نخواد قبول بکنه که صحابه نعوذ بالله و مطعون هستند یا مرتد هستند. اما گروه ها به سطح شبکه ها صحابه را لعنت میگه. کسی نیست که دهن خدا باز کنه دفاع از صحابه بکنه. چه قسم حالت است؟ با چه قسم از اینمی سند دین خود دفاع کنیم؟ قرآن برای ما چی میگه؟ رضی الله عنهم. آیا کسی را که آینده مرتد میشه، گناه میکنه، معصیت میکنه، دین الله را تخریب میکنه، تعلیمات پیامبر را ایران میکنه، الله اعلان رضامندی از پیشش میکنه؟ الله خو موت واری نیست. موت اگر امروز اعلان رضامندی از کسی بکنم، از یک شاگرد خود من اعلان رضامندی بکنم، اما چون علم به سبا دیگه سبا به سال آینده ندارم، شده میتونه سال آینده امی شاگرد علیه ما بخیزه و اعلان رضامندی ما بجا نباشه. چرا؟ به خاطر که علم ندارم. اما الله علم داره، الله سری همه امور خبر است. او الله اعلان رضامندی را از صحابه کرده رضی الله عنهم. نه تنها مهاجرین، نه تنها انصار، کسی که در نقش قدم صحابه روان است الله متعال اعلان چی را کرده؟ رضامندی. الحمدلله. امی وصف بر ما کفایت میکنه که ما به طریق احسان تابعداری صحابه کرام میکنیم. اما کسی که طعن میگه، لعن برای صحابه میگه و تابعداری صحابه را نمیکنه، ان شاء الله از رضامندی الله بیرون هستند و محروم هستند. قرآن خود میگه رضی الله عنهم و رضوا عنه. یام از الله راضی هستند. چرا راضی نباشه که الله متعالی طور موقف برش نصیب کرد که به همراهی پیامبر در سنگر جهاد دفاع از دین کردن؟ این کدام موقف است؟ به کی میاثر میشه؟ این کدام موقف است که در مجلس پیامبر فتوا از دهن مبارک پیامبر بشنوه؟ این کدام مجلس خیلی پربرکت نیسته که تفسیر قرآن از دهن مبارک پیامبر بشنوه؟ این کدام امتیاز نیست؟ بالکل امتیاز است. از او خاطر یا از الله راضی هستند که همین موقع را برش نصیب کرد که در همچون موقع مال خدا، جان خدا دفاع کردن، آبروی خدا و در راه دین قربان کردن. این امتیاز است برشان. از همون خاطر عباداتشان بیبی قرآن وصفشان بیان میکنه. آیاتای اول براتون نه؟ تراهم رکعا سجدی یبتغون فضلا من الله. این آیات قرآن چی شاهدی میده؟ که مردم در عبادت از ما کده، از نگاه کم، از نگاه زیادت عبادت واره بیبی. حتی 2 نفر اگر پیرداری میکنه، یکیش خواب میکنه، خودگیش چی میخونه؟ تهجد میخونه. نه هستیم ما در حالت راحتی خود تهجد خوانده نمیتونیم. ما در سنگر جهاد که درد دیده، زخم دیده، نارام است، تکلیف کشیده، بیخواب است، تهجد خود قضا نمیکنه. امروز ما تو در حالت راحت عبادت الله را کرده نمیتونیم، در جماعت حاضر نشده نمیتونیم. اما او طایفه را الله متعال تزکیهش بیان میکنه. الله متعال میگه که کدام طایفه است. قرآن از او خاطر میگه. الله چی میگه؟ و عد لهم جنات تجری. بله، به او طایفه باید که دین الله را رنگ داد، این دین الله را زنده کرد، این دین الله را نشر اشاعت کرد، این دین الله را در گوشه و اطراف و اکناف جهان رسانید، آواز توحید در گوش مردم رسانید. کدام صحنه هایی که مردم سنگ پرستش میکرد،
بت پرستش میکرد، درخت پرستش میکرد، کسایی که کرم پرستش میکرد. ندای توحید، ندای بندگی یک الله متعال امی صحابه در اونجا رسانید. الله متعال چی پاداش عظیمی برش میده. اعد لهم جنات، الله آماده کرده برشان باغهایی را تجری تحت الانهار، که در زیر او باغها او قصرها جویها روان است، خالدین فیها ابدا، همیشه در اونجا هستند. از این نعمت ها الله واره نمیکشه. ذلک الفوز العظیم. قرآن خو میگه که نمی کامیابی بزرگ است. الله متعال اعلان کرد که الله اسمش راضی است و در جنت باغها را به می مردم آماده کرده یا به کسی دیگه. به می مردم آماده کرده که الله بیانش کرد چطور شده میتونه. الله اکبر. امی سوره توبه است برای ما و شما. بعد از او اینجا چی میفرمه؟ کسایی که خطا کرده، خطا اجتهادی کرده، پایش لغزیده، گناه کرده. الحمدلله خود شاهد هستیم. غامدیه رضی الله عنها زن مشهور است. ماعز رضی الله عنه صحابی مشهور است. واقعیش در گوش شما رسیده که خود زنا کرده و غیر از الله متعال و کسی که قتلش مرتکب این جرم شده دیگه کسی آگاه نیست. چی باعث بود؟ چی انگیزه بود که بیاید با پیامبر علیه السلام بگوید که ما را پاک کن، مرا پاک کن؟ چی ضرورت داره؟ الله اکبر. عقیده آخرت در اینجا در کدام سرحد رسیده؟ میدونه که عذاب جهنم سخت‌تر است از این عذاب دنیا کرده، از این ننگ دنیا کرده، از این لکه دنیا کرده. با پیامبر پیش میشه. امروز کسی هست آماده شود یک مجمع پیش بکنه، جرم خود اعلان بکنه؟ کلا قطعا. ای از یک عقیده صاف و پاک میشه. ای از عقیده میشه که کسی با آخرت یقین داشته باشه، راست براستی یقین داشته باشه. نیست همینطور صحابه. الله متعال میفرما در اینجا هم که الله رجوع کرد بالای پیامبر علیه السلام. لقد تاب الله رجوع کرده بالای چی؟ مؤمنا، یعنی در حالت چی؟ لقد تاب الله علی النبی والمهاجرین. الله رجوع رحمت کرد بالای پیامبر علیه السلام به خاطر معاف کردن چند نفری که عذرخواهی پیش کردن. پیامبر برشان اجازه داد. لایق بود که اجازه نمیداد، به خاطر که منافق و مؤمن مخلص در این جنگ فامیده میشد. جنگ تبوک است. روبرو به امره یک لشکر بزرگ تعلیم یافته، یک لک فوج رومیاست که واضح متانت و محکمی جنگیش، اسلحهش دور فرا گرفته. اما پیامبر اعلان میکنه این مرتبه توریه نمیکنه. این مرتبه میگه در اونجا میریم، سفر طولانی است، گرمی خیلی زیاد است و اینجا در مدینه خرما رسیده و پخته شده. کیست که این سایه ها را اعلان کنه و در این گرمی پای قدم بالا کنه طرف جهاد. جهادم در مقابل ابرقدرت امو زمان به نزد مردم. امروز کیست؟ قرآن خودش بیان میکنه لقد تاب الله علی النبی. الله رجوع رحمت کرد بالای پیامبر، معاف کرد. امی اجازه دادن پیامبر علیه السلام الله نگرفت پیغمبر برش. والمهاجرین والانصار. الله رجوع رحمت بالای مهاجرین و انصار کرد. کدام مردم؟ الذین اتبعوه. امو مردمایی که در نقش قدم پیامبر به اطاعت پیامبر قدم گذاشتن. فی ساعت العسرة، در یک زمانی که خیلی سخت بود، خیلی دشوار بود. مفت گپ نیست. با محض یک تبلیغات امریکا مردم در لرزه بودن که بی 52 داره. اما مؤمن نمی لرزه. مؤمن اتکا به قوت الله متعال داره. صحابه طور نبودن. مردم در می حالت می لرزیدن. صحابه در او حالت همراهی پیامبر بهانه نمیکنه. 3 نفر بنابر ناراستی در جهاد شریک نمیشه که قرآن خود برای ما بیان میکنه. الله متعال میفرمه من بعد ما کاده، پس از اینکه قریب بود یزیغ قلوب فریق منهم، که منحرف شوه دلهای یک جماعت از یا. حالت خراب بود، دشوار بود، سخت بود، طبیعت تقاضا میکرد که خود گوشه کنه. اما الله متعال ثم تاب علیهم، باز الله رجوع رحمت کرد. قلبای مؤمنا قوی شد و بالکل در جهاد شریک شدن. الله معاف کرد یا نکرد؟ معاف. خطاهای صحابه را الله اعلان میکنه که الله معاف کرده. امروز تو خورده میگیری، امروز تو انتقاد میکنی. انه بهم رؤوف الرحیم. الله یقینا بالای امی صحابه واقعا خیلی مهربان، خیلی رحم کننده است.
رحمت و رؤوفیت الله تقاضا داره که آدم مرتد شوه یا مؤمن باقی بمانه. الله اکبر. چطور از آیات صریح الله متعال انحراف میکنی، عقیده مردم هم میگردانی. ولی بله شاگرد یهود به الله قسم به این دسیسه هم نخواد به مو مقصد خود برسی. ملت زنده است، ملت بیدار است، ملت تابع کتاب الله است، ملت تابع سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم است. میفهمند که الله متعال در مورد این طایفه چی بیان کرده، چی گپا را بر ما گفته. قرآن باز میگه و علی الثلاثه الذین، کعب بن مالک رضی الله عنه، هلال ابن امیه، مراره ابن ربیع رضی الله عنهم، سه صحابی است بنابر ناراستی نتوانسته که او واقعیش بخاری و مسلم رحمت الله علیهما و سایر کتابای حدیث نقل میکنه و بسیار جالب واقعه داره. کعب ابن مالک داستان نرفتن خدا، عدم شرکت خدا در جهاد در جنگ تبوک وقتی که بیان میکنه بسیار جالب است. واقعا آنقدر درسای آموزنده داره که هیچ سوال نکن. اگر یک کسی یک مرتبه واقعه کعب ابن مالک رضی الله عنه را بخونه درک میکنه که حقیقت دین چیست و فلاح و کامیابی در کدام چی است، در کدام چیز است، در راستی است. کعب ابن مالک رضی الله عنه داستان خود بیان میکنه. 3 نفر است بنابر ناراستی شریک نشدن. شما خبر داری که ادناترین حالتی که در صحابه از شرکت با پیامبر علیه السلام یا باز میمانه چی جزایی میبینه تا 50 روز الله متعال توبه از یاره پس مندازه. صحابه نزدیکترین دوست سلامی از یاره و علیک نمیکنه، از همسرای خود جدا میشن. فرمان روان میکنه پیامبر علیه السلام که از همسرتون هم جدا باشه. ادناترین حالت است. تنها در یک لشکر شرکت نکرده ولی الله متعال صحابه را اینطور تربیه نکرده، صحابه را اینطور همت نداده. تنبیه میده، آگاهی میده که ای صحابی بفهمی که ترک همراهی پیامبر اینی قسم حالتا را در بر داره، اینی قسم عواقب وخیم داره، اینی قسم نتایج خیلی ناگوار داره. الله اکبر. کعب ابن مالک رضی الله عنه خود نمیگه که من می آمدم در مسجد بالای پیامبر علیه السلام قصداً سلام مینداختم که مگرم پیامبر علیه السلام برای من کمی توجه کنه، نظر بکنه. الله قسم گفت پیامبر جواب نمیداد. باز در گوشه چشم سعی میکردم که آران رسول الله طرف میبینه و نمیبینه. صحابه فقط با یک دیداری پیامبر که طرفش نمیبینه غم گرفته شد که پیامبر برای من سعی نمیکنه. ایون و صحابه کرام است. ولی افسوس امروز طایفه های شاگردای یهود میخیزن این صحابه را نعوذ بالله مرتد بگوید. کدام حالت است؟ الله اکبر. او میگه مرا میگیری یا نه که پاچایی از رومیا برای من خطر آن میکنه که تو از صاحبت خفه شده بیا ما تو را ناز میدیم. او میگه تالی را خود رنج بود یا نبود، بعد از این خیلی رنجیدم که یا الله مرا در ساویه رساندی که تم کفار در من پیدا شد. من در این مرحله رسیدم. قرآن بر ما میگه و علی الثلاثه الذین خلفوا. الله رجوی رحمت کرد بالای اون 3 شخصی که توبهشان پس کرده شده بودن، از در جهاد شریک نشده بودن. حتی اذا ضاقت علیهم الارض بما رحبت. قرآن میگه تا اینکه زمین الله به این وسعتش درش تنگ آمده بود. از چی تنگ میاد؟ از این تنگ میاد ایمانشان برش میگفت که چرا در جهاد شریک نشدی؟ زمین همونطور تنگ سری آدم نمیاد. دینش برش میگفت، ملامتش میکرد. قرآن میگه من نمیگم این تعدیل الله است، این تسکیه الله متعال است. چه قسم امروز ملا صاحب ما میخیزه در تلویزیونا وارا مدح میکنه. ملا صاحب ما قطعی مردم مجلس داره، قطعی مردم. با الله قسم تو یک مرتبه ای آیات قرآن بخوان که مخالفت آیات قرآن کریم چه قسم دوستی تو شوه، چه قسم تو همکاری خطش میکنی. و ظنوا ان لا ملجأ من الله الا الیه. و یقین کردن که یقینا ما خطا شدیم، برباد و هلاک هستیم، ولیکن
جای پناه دیگه نیست، مرجع پناه دیگه نیست و جز از الله متعال. الله اکبر، چی عقیده پخته. ثم تاب علیهم لیتوب، باز رجوع رحمت الله سرش کرد، به خاطر که یام رجوع کنن، یام دلش دیگه آرام بگیره، اطمینان حاصل شوه. فرمان پیامبر علیه السلام از دهن مبارک برآمده، به صحابه دستور داده سلام علیک نشوه. کعب ابن مالک رضی الله عنه میگه به الله قسم به یک باغ رفتم، بچه کاکایم که نزدیکترین دوستم بود، سلام انداختم روی گردان، دیگه طرف بازگشتم سلام انداختم روی گردان، برش گفتم که به الله قسم الله را دوست دارم، رسول الله را دوست دارم. ای بچه کاکا، من منافق نیستم، ولی او سلامی مرا علیک نکرد. چرا؟ فرمان پیامبر شده بود، پیامبر گفته بود سلام علیک نشوه. اما روزی که توبه قبول میشه، شب برای پیامبر علیه السلام وحی میاد، یکی از ازواج مطهرات در اون موقع است، با پیامبر علیه السلام میگه که خبر نکن کسی را که بره، این صحابه را خبر بده که توبه قبول شده. گفت نه، شب است، مردم نارام میشه. در نماز صبح که پیامبر علیه السلام اعلان قبولیت توبه از را میکنه، ابو بکر و عمر رضی الله عنه شخصیت‌های بزرگ صحابه در دوش میشه، مسابقه میکنه. عمر پیش است، لیکن ابو بکر رضی الله عنه از بلندی صدا میکنه که ای کعب، بشارت برات باشه که توبیت قبول شد. الله اکبر، چی محبت صحابه تا عالی را. گپی پیغمبر پیدا نمیشد، سلام علیک نمیشد. امروز در کدام سرحد رسیده؟ آیا این صحابه مرتد میشه؟ آیا این صحابه نعوذ بالله خیانت به دین کرده؟ آیا این صحابه قابل لعن است؟ کلا، قطعنا. ولی ما باید بدانیم، گپ کوتاه میکنم عزیزان، و این سلسله را انشالله تا اینجا براتون کفایت میکنه. نکنی از غفلت کار نگیری. به جای نجمای شیرازی و حافظ شیرازی و کسی که میگه ما از قرآن مغز را برداشتیم، پوست را بر دیگران بگذاشتیم، امور مطالعه نکنی، حکایت صحابه را مطالعه کنی، او را مطالعه کنی که حقیقت دین بر ما معلوم شود، جذبه و قربانی درتان زنده شود. و الله قسم شما حکایت صحابه را هر خفتن در خانواده تان بخوانید، باز بگو که زنم بخیل است، بچه‌م بخیل است، دخترم بخیل است، که بخیل میشه یعنی که کدام جذبه در وجودش پیدا میشه. لیکن ما همیشه همینطور در غفلت زندگی کردیم، آگاهی نداریم، تمام روز مدح و مردم میکنیم که دشمنی صحابه است، واره مدح کرده رایستیم، مقام و منزلت داده رایستیم. برادرای ما از دین خود آگاهی پیدا کنیم. الحمدلله دین صاف پاک نقی داریم، کتاب الله وجود داره، احادیث صحیح پیامبر صلی الله علیه و سلم وجود داره. ان شاء الله امروز فیصله کردیم، ان شاء الله دو دوره حدیث ان شاء الله در زمستان توسط استادا گرفته میشه، یکی در اینجا در این مسجد و یکم در مسجد عبدالعظام. استادا ان شاء الله دوره حدیث شروع میکنه. ملت ما ناشناس با حدیث پیامبر، حدیث نمیشناسن، بله به خاطر ازی که در این خیر شما هم شریک باشه، این دمی خطبه اعلان میکنم. با کتابای حدیث ضرورت است، کتابای حدیث کلان است. شاگرد یا او کسی که اراده در صدارت خود آورده نمیتونه، در این مسجد در اون مسجد باید کتابای حدیث فراوان باشه. هر کدامتان اقدام کنی یک دوره را بگیره، صدقه جاریه است. در بدعت ها مصرف نکنه، در جاهایی که او را پیغمبر و صحابه انجام نداده مصرف نکنه. مراکز دین تقویت بده، کرای یک استاد در گردن بگیره، کتاب بخره، مردم آشنا بسازه. 4 جوان در جای پیدا میشه در درس، بگو کرایتان سرم است، بگیره که سبا روز خدمت دین بکنه، دعوت دین بکنه. ای مردم، این سالی ثواب است. اگر میخوای با پدر مادرت احسان بکنی، این راهش است. ما راه ها را بند نمی کنیم، ما راه های درست به مردم میگیم که این راه مصرف است، به کمی کار بکنیم. الله متعال توفیق بده. و این خاطر که در این ملت ما این فرهنگ زنده شود، درسای حدیث، مردم بدانه که بله ما در کابل یک مرکز حدیث داریم. اگر میخوایم بخاری شریف هم میخوانیم، در فلان جای مراجعه میکنیم. ان شاء الله تصمیم گرفته شدیم روز شما دعا کنید که الله توفیق نصیب بکنه و در درجه اکمال خود برسه و ملت ما دیگه تاریک نباشه، ملت ما دیگه غافل نباشه، ملت ما بیدار، ملت ما بالکل از دین خود آگاه و خبردار باشه. شما این به یک نفر و 2 نفر و 10 نفر نمیشه، کل ما دست به دست میدیم. به چی چیز نیاز داریم؟
انفاق میکنیم، هر چیزی که در امکانات ماست او را انفاق و خرج میکنیم، این مرکزها را تقویت میبخشیم. الله متعال همه ما را توفیق نصیب بکنه. بارک الله لنا و لكم في القرآن العظیم و نفعنا و ایاکم بالآیات و الذکر الحکیم. استغفر الله لی و لكم و لسائر المسلمین فاستغفروه انه هو برای دیدن بیشتری مطالب اسلامی کانال یوتیوبی ایمان صلات را سابسکرایب نموده زنگوله را فشار دهید.